سلام. پشت سر من کانون بازنشستگان و مستعمره‌گیران تأمین اجتماعی هست. واقعا حقوق و مزایایی که به ما بازنشستگان تأمین اجتماعی میدن تحقیر آمیزه، کم که نه، اسفباره، فقط توهینه. 30 سال خدمت کنی، فوق لیسانس یک مملکت باشی، هزاران تشویق و کارنامه خوب در انجام وظیفت داشته باشی، بعد با زیر 20 میلیون بیان تو رو بازنشسته کنن و اینقدر هم تحقیرت کنن. هیچ مزایایی در کار نیست. 30 سال از حقوق خودمون کم کردید برای همین بازنشستگی. طبق قانون حقوق ما باید معادل 2 سکه طلای رایج مملکت هست. برید قانون بخونید. ما حتی زیر خط فقر هم حقوق نمیگیریم و این شرم‌آور واقعا برای یک دولت در قبال بازنشستگان یک مملکت. بازنشستگی یعنی رفاه و آسایش، بازنشستگی یعنی آرامش، که همه اینو از ما گرفتید.